حتی کسانی که به وحدت و یگانگی رسیدن به بیداری رسیدن. خب کسانی که به بیداری رسیدن، به وحدت و یگانگی رسیدن و همه چیز رو یک دیدن اینها حالا باید برگردن و در جهان دوگانگی، در جهان فیزیکی خوب و بد رو تجربه کنند تا به کمال یعنی طرف ذهنش به روشن ضمیری رسیده، به بیداری رسیده، به یگانگی رسیده، عین مولوی، عین شمس، عین این آن همه هر چی که شنیدی و نشنیدی، عین سعدی، عین حافظ، عین اون. اینا وقتی بیدار میشن، اینا تازه باید برگردن تو دنیای فیزیکی و حالا ببینن چطور میتونن اون بیداری رو هندل کنن. متوجه چی میگم؟ حالا باید برگردن و دوگانگی دنیا رو تجربه بکنن دیگه. نمیتونه بیاد اونجا بگه سلام و درود همه چیز نور است. باید حالا بیاد ببینه چند مرده علاجه، با خیر و شر روبرو بشه، با بالا و پایین روبرو بشه، با خوبی و بدی روبرو بشه و هیچ کدوم از اینا رو هم نقض نکنه. این که ما میگیم خوبی و بدی وجود نداره، این توی فرکانس مشخصه، وگرنه خوبی و بدی وجود داره، سیاه و سفید وجود داره، عالم کثرت بهش میگن. این عالمی است دوگانه، وجود داره همه اینا. شما به این دلیل رو زمین هستی، شما به این دلیل رو زمین هستی که خیر رو تجربه بکنی، شر رو هم تجربه بکنی. و تا زمانی که شر رو تجربه نکنی، خیر به سراغ تو نمیاد. و زمانی که سیاهی رو تجربه نکنی، نور به سمت تو نمیاد، چون اینا در تضادن. جهان تضاد هاست. حالا من نمیخوام برم تو فرکانس های عجیب غریب، شاید متوجهش نشی، ولی تضاد هست، سیاه سفید، بالا پایین. میگه هر چیز که در بالاست در پایین هم هست. شما واسه ورود به بالا اول باید بری پایین. دونه رو وقتی میکارنش تو زمین، اول میکارنش ته زمین، بعد میره بالا. نمیرن بکارنش تو آسمون بیاد زیر زمین. راه آسمون هم که درون است، در اون منطقه وجود. راه آسمان درون است. باید به درون خودت توجه کنی. و تو چی میشه وقتی مثلا میگن ابراهیم رو انداختن تو آتش، به گلستان تبدیل شد؟ این تمثیله، این یه مثاله که شما بفهمی جریانش چیه. شما وقتی میفتی درون وجود خودت، با آتش روبرو میشی، خب با سیاهی روبرو میشی، با خشم روبرو میشی، با تراماهای بچگیت روبرو میشی، با ضد و نقیضایی که از بچگی دیدی روبرو میشی و همه اینا برات علامت سوالن و وحشتناکن. میگه سوال بزرگترین ترس یه انسان چیه؟ خودش. چی میشه وقتی تو با ترسات روبرو میشی؟ آموزش میبینی، یاد میگیری چطور با ترسام روبرو شم، چطور با خصلت هام روبرو شم، چطور با درونم روبرو بشم. وقتی با ترس درونت روبرو میشی چی میشه؟ ترس از بین میره، چون تو یه بخش این جهان رو تجربه کردی. ولی اگر از ترست فرار بکنی و بری اون سمت، باید دوباره به طرف ترس برگردی. به خاطر همین من همیشه این جمله رو گفتم هر جا بری برمیگردی، چون این جهان قانون الا کلنگ داره، نمیتونی در بری. الا کلنگ و تیشه، حسنی کچل همیشه. وقتی میری چپ به میزان برابر باید بیای راست. پس فرار نکنید، شروع کنید خودتون رو بشناسید، شروع کنید با وجه‌های تاریک وجودتون روبرو شید. نترسید،
طوریت نمیشه بچه خوشگل. میگه خودتو تکون بده بچه خوشگل، بالا باز دالالاست دالا باز. مامان دردم گرفت. چی شد؟ بهم گفت بچه خوشگل. پس فرار نکن. دوباره میگه چی جوری بریم به درون؟ یه قیف بخر برو به درون. چه سوال مزخرفیه هی میپرسین؟ هی میگه چی جوری برم به درون؟ خب من الان داشتم از چی صحبت میکردم؟ پس دوباره میگه چی جوری بریم به درون؟ هیچیه، تشتی بخر بپر توش. 3 ساعت من دارم فکر میزنم چی جوری بریم به درون. گفتم دیگه، الان توضیح دادم. 5-6 سال تو پیج دارم میگم. دوباره میگه چه جوری بریم به درون؟ کرین شما چجوریه نمیشنوین؟ خلاصه تا با وجه تاریکی درونت وجودت روبرو نشی آزاد نمیشی. حالا هی برو تو 21 روز شکرگزاری در دوره محمد یعقوبی شرکت کن، دوره فردریک شرکت کن، دوباره بعد برگردی همینجا. برین دورموراتون رو بزنین، کاراتون انجام بدین، کلملاتون که خورد تو دیوار، میتونی برگردی به سمت خودت. چون من اینجا هر چی توضیح دادم در مورد همون نقطه صفر وجودت است که ازش بیخبری و تمام سعادت، خوشحالی، خوشبختی اونجا نشسته. میگه تا شدم بی خبر از خیش خبرها دارم. یه خبرهای دیگه در جریان هست که شما میتونی با خودشناسی انجامش بدی، نه با تمرین معنوی و مدیتیشن و 21 روز شکرگزاری و 48 روز طبیعت گردی با نقی و نمیدونم با آویزون کردن یه مشت سنگ و چه میدونم با یوگا و این چیزا. با این چیزا ذهنتون رو فقط قوی تر میکنید، یعنی همه رو در عالم ذهن انجام میدین. هی ذهنتون قوی تر میشه، هی کشدار میشه، هی کشدارتر میشه، هی کشدارتر میشه. کش میاد یه دفعه جر میخوری. حواست باشه به خوده، خیلی کش نیا، خوب نیست براتون. زندگی آری از هر گونه توهم رو آرزومندم و بدان دنیا آنجوری که تو آن را میبینی نیست. شروع بکنین خودتون رو بشناسین، نجات بدین خودتون رو. خیلی حال میده. شونه هاتون همیشه سبک، کله هاتون سبک، نه فشاری رو پیشونیتون هست نه فشاری رو بدنتون حس میشه. حالتون خوبه، محافظت کامل میشید. ولی گفتم باید بهاشو بدین، با خودتون روبرو بشین. پس اینایی که وجودشو دارن و آماده هستن و این صحبتهای من رو درک کردن، من در خدمت اینا هم هستم، اونا هم در خدمت ما هستن. یه سفره پهن، هممون در خدمت هم هستیم. اونایی هم که با این صحبت ارتباط برقرار نکردن، الان هنوز زودته. الان باید بری بگی دشم در گرفت، هیچ اشکالی هم نداره. تو باید بپذیری که دشت درد میگیه بهت بر میخویه و یکم هم با کلاستر بخوای بگی، صدات مثلا دورگه کنی، دیدی خیلی با کلاسیه. مامان دشم درد گرفت، بهم گفت میمون. این کیه که داره از آگاهی صحبت میکنه ولی به من میگه میمون؟ مگه من میمونم؟ من هر جا میرم بهم میگن چقدر تو خوشگلی. اونا میخوان بپوشنت عزیزم، بهت میگن خوشگلی. کار باید دارم. پنیر مفتی رو تله موشه، این شکار نشی یه موقع. خودتو تکون بده بچه خوشگل. مراقب خودت باش. خداحافظ.